داروک فرار کرده اومده اینجا. کجا میتونه رفته باشه؟ معلومه که اومده اینجا. چطوری خواهر؟ خوبم خواهر کوچولوی من، تو چطوری؟ تو چرا با لباس کارت خوابیدی؟ از سر کار که اومدم فقط پریدم تو تخت. لیلا بیا این بچه تو تحویل بگیر، وگرنه من میدونم اون خواب بودم پرید رو کله من، 1 متر پریدم بالا. پسرم من بهت نگفته بودم رو سر کله عمت نپر؟ ها؟ اونجوری مظلوم نگاه نکن، لباتم اونجوری نکن، گازت میگیرم و میخورمت. گازت میگیرم بخورمت. نکن. ساعتو ببین تو رو خدا. دفنه مگه قرار نبود ساعتو کوک کنی عزیزم؟ مشکلم. میخوای اولین روز کاری دیر برسی؟ کار؟ امروز اولین روز کاریمه مگه نه؟ باعث شدین همه چی یادم بره. امروز اولین روز کاریمه ولی شما حواسی برام نمیذارین. وقت آدمو میگیرین با چرت و پرتتون.